سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با تاثیر مصرف گیاه شیرین بیان در درمان پروستات مطالبی رو با شما در میون بذاریم. شیرین بیان گیاهی است با طبیعت گرم و خشک که ریشه و ریزوم‌های اون اندام دارویی آن محسوب می‌شود. اگرچه کاربرد اصلی این گیاه درمان اختلالات مربوط به سیستم گوارش نظیر زخم معده، زخم روده، زخم اثناءالشهر، ورم معده و روده می باشد، اما در درمان تورم پروستات نیز مفیده. به گفته محققان دانشگاه ایلینویز شیکاگو و تیم تحقیقاتی در حال مطالعه بر روی مواد به دست آمده از گیاه شیرین بیان به نام گلیسیریزین هستند تا تعیین کنند که آیا می توان از آن برای جلوگیری یا توقف رشد سرطان پروستات استفاده کرد یا نه. شیرین بیان گیاهی با خواص ضد سرطانی است که با کاهش میزان پروتئین مقاوم به داروی موسم به BCL2 به درمان لوسمی، سرطان خون، سرطان سینه و پروستات کمک میکنه. به نظر میرسه که گلیسیریزین و مشتقات آن اسید گلیسیریتینی که پتانسیل بالایی به عنوان عوامل ضد التهابی و ضد سرطانی دارند. تحقیقات بیشتری در مورد اینکه دقیقاً چگونه میتوان از این روش‌ها برای توسعه درمان‌ها به بهترین شکل استفاده کرد مورد نیازه، اما به نظر میرسه این یک حوزه امیدوار کننده برای تحقیقات بر روی سرطان باشد. محققان در جستجو برای درمان سرطان پروستات به دنبال یک داروی جدیدتر و مؤثری هستند. اخیراً ثابت شده است که استفاده از مواد پایه‌ای گیاهان مهم پزشکی در درمان انواع مختلف سرطان مؤثر بوده. مطالعات نشان دادند عصاره شیرین بیان در کنار داروی شیمی درمانی به توقف رشد سلول‌های سرطان پروستات کمک می‌کنه. مشخص شده است ماده جدا شده از عصاره شیرین بیان موسوم به لایکوکلکون دارای فعالیت ضد توموری است. تصور می شود عصاره شیرین بیان موجب کاهش رشد سلول‌های تومور می شود. مواد گلیسیریزین یک ترکیب تریتریپن جدا شده از ریشه شیرین بیانه که یک فعال سیتوتوکسید قوی است که در شرایط آزمایشگاهی علیه چندین رده سلولی سرطانی انسان مقاوم می باشد. در این مطالعه محققان اثرات گلیسیریزین رو بر زنده ماندن دو سلول سرطانی پروستات انسانی وابسته به هورمون و مستقل از هورمون در شرایط آزمایشگاهی ارزیابی کردند. در آزمایش سنجش زنده ماندن سلولی نشان داده شد که گلیسیریزین تکثیر سلولی سلول‌های سرطانی پروستات رو به روشی که به دو عامل زمان و دوز وابسته هستند رو مهار میکنه. کاهش زنده ماندن سلول‌های سرطانی پروستات به دلیل آپوستوز بود که توسط آنالیزهای فلوسایتومری تایید شد. مواد گلیسیریزین همچنین باعث آسیب DNA در سلول‌های وابسته به هورمون و مستقل از هورمون شد. فعالیت‌های کاسپاز در سلول‌های سرطان پروستات تحت درمان با مواد گلیسیریزین شناسایی نشد که نشان میده مسیرهای مستقل از کاسپاز ممکنه در مکانیسم آپوستوز یا خودکشی سلولی دخیل باشند. در مجموع این مطالعات نشان میدهد که گلیسیریزین دارای پتانسیل درمانی در برابر سرطان پروستات است. ریشه شیرین بیان حاوی 4 تا 24% ساپونین های تریتریتونوئیدی است که عمدتاً گلیسیریزین و نمک‌های پتاسیم و کلسیم اسید گلیسیریزیک رو شامل میشه. تقریباً حاوی 1% فلاوونید هاست و بین 1 تا 2% آمین آسپاراژین، بتائین و کولین می باشد. همینطور دارای آمینو اسید 3 تا 15% گلوکوز ساکاروز، نشاسته 2 تا 30% پلیساکاریدها، استرولها، کومارین، گلیسرین و بیش از 30% فلاوونیدها و ایزوفلاوین‌های مختلف از ریشه شیرین بیان از جمله فیتواستروژها، فورمولینتین و جنستئین شناسایی شدند. ریشه شیرین بیان غنی از گلیسیریزینه، ترکیبی تقریباً 50 برابر شیرین تر از شکره. از این جهت مصرف شیرین بیان برای همه افراد مناسب نیست، زیرا ممکنه فشار خون رو تحت تاثیر قرار بده.
با برخی داروها تداخل داشته باشه و در صورت مصرف بیش از حد عوارض جانبی ایجاد کنه. برای استفاده از فواید این گیاه میتوان گاه به گاه شیرین بیان و چای آن را که گزینه بهتری است مصرف کرد. شیرین بیان گیاهان دارویی مناسب برای درمان بیماری پروستاتی که از این رو باید روزانه 3 بار دمنوش پودر ریشه شیرین بیان رو مصرف کرد تا به مرور زمان التهاب پروستات از بین برود. باید در نظر داشت اگه پودر ریشه شیرین بیان یافت نشد میتوان از جوشانده ریشه های خرد شده آن نیز استفاده کرد. مصرف توصیه شده آن روزانه 3 بار دمنوش پودر ریشه شیرین بیانه که جهت درمان بزرگی پروستات بسیار مفیده. برای این منظور باید 1 قاشق چایخوری از پودر ریشه شیرین بیان رو در 1 لیوان آب جوش دم و پس از 15 دقیقه آن را میل کرد. در صورت دسترس نبودن پودر ریشه شیرین بیان میتوان از جوشانده ریشه‌های خرد شده آن نیز استفاده کرد. همینطور باید مراقب تداخل دارویی با گیاه شیرین بیان هم باشید. چای ریشه شیرین بیان ممکنه با درمان هیپوگلیسمی موجود و درمان هورمونی تداخل ایجاد کنه. وقتی ریشه شیرین بیان همراه با سایر داروها مصرف میشه ممکنه از دست دادن پتاسیم در بدن افزایش یابد و در آن صورت حساسیت به گلیکوزیدها دیجیتال افزایش می‌یابد. در افراد مبتلا به اختلال عملکرد قلبی یا کلیوی قبل از مصرف شیرین بیان باید با پزشک مشورت بشه و در این موارد فرآورده‌های شیرین بیان مانند گلیسیریزینه همراه با رژیم غذایی غنی از پتاسیم به همراه موز و زردآلو خشک توصیه میشه. همچنین از مصرف طولانی مدت شیرین بیان باید به شدت اجتناب شود. داروهایی همچون اسپیرونولاکتون یا آمیرولای نباید همزمان با ریشه شیرین بیان مصرف شود. همینطور عوارض جانبی شیرین بیان رو هم باید در نظر داشت. استفاده طولانی مدت از چای شیرین بیان بیش از 6 هفته یا مصرف بیش از آن از 50 گرم ریشه شیرین بیان در روز میتونه باعث سردرد، بیحالی، احتباس سدیم و آب و از دست دادن بیش از حد پتاسیم و فشار خون بالا باشد. این اثرات زمانی که در دوزهای متوسط 3 فنجان در روز برای بیش از 6 هفته مصرف شود با محتوای گلیسیریزین ریشه شیرین بیان در ارتباطه. بنابراین برای اطمینان از ایمن‌ترین استفاده درمانی طولانی مدت از شیرین بیان فرآورده‌های شیرین بیان بدون گلیسیریزین توصیه میشه. در صورت مشاهده علائم گفته شده باید مصرف شیرین متوقف کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.